بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. بینندگان عزیز و محترم، السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. همواره با مباحث حقوق زنان در اسلام در خدمتان می باشم. از جمله حقوق مهم و مشروعه در اسلام حق میراث برای قشر زنان می باشد. حقی است که الله واحد عزوجل در کتابش بیان فرموده است. حقی است که رسول الله علیه الصلاة والسلام در سنت پاک نبویش بیان فرموده است و حقی است که در طول تاریخ اسلامی اجماع اهل علم بر آن می باشند و حقی است که هیچ منکری از جانب علمای اسلام بر اون و هیچ منکری پیدا نشده است. حقی است که اجماع است بین اهل علم، به همان گونه که آیات میراث در قرآن کریم بیان شده است به همان گونه تقسیم و توزیع شوند. حقی است که الله واحد عزوجل متولی تقسیم اون شده است. حقی است که دشمنان را به غیظ انداخته است و در تپ و تلاشند، سعی و تلاش خودشان میکنند، به دروغ‌های مختلف متوسل میشوند تا اینکه بتوانند این حق پاکی که در قرآن و سنت بیان شده است آلوده کنند. اما مغرضین و منتقدین این حق مهم در طول تاریخ ناکام ماندند، چرا که هیچ حقی و هیچ قانونی و هیچ گفته‌ای و هیچ ادعایی نمیتواند در مقابل حقی که الله واحد عزوجل بیان فرمودند مقاومتی داشته باشد، پایدار باشد. از این رو هر شبهه‌ای که در مورد قرآن کریم القا شود دیر یا زود از بین خواهد رفت و گوینده اون خوار و ذلیل و رسوا خواهد شد، چرا که متولی این قضیه مهم خود آفریدگار جهان می باشد. در نهایت نشست گذشته عنوان شد بر این که در جانب حق میراث زنان اگر اندک مقایسه‌ای داشته باشیم در قوانین مبین اسلام، در قوانین ما بعد از بعثت رسول الله علیه الصلاة والسلام نسبت به ما قبل از اسلام داشته باشیم، به این نتیجه مسلم میرسیم بر این که زنان در دین مبین اسلام به تمام حقوقشان رسیدند. حقوق اونها به طور کافی و وافی بیان شده است، اما ما قبل از اسلام حقوق اونها از جمله حق میراث نادیده گرفته شده و در این مورد در حق زنان ظلم و جفا صورت گرفته. در همان ابتدای امر زنی خدمت رسول الله علیه الصلاة والسلام مشرف می شود و به پیامبر علیه الصلاة والسلام می گوید که یا رسول الله،
سعد بن الربیع که یکی از اصحاب رسول الله علیه السلام بودند، این همسر سعد بن ربیع خدمت پیامبر مشرف میشه و به پیامبر علیه السلام بیان میکند که یا رسول الله، فلانی که شوهر من باشد همراه شما در غزوه احد به شهادت میرسد. من باقیم و 2 از دخترانم. الان هیچ حق و حقوقی به من و دخترانم نرسیده است. عمویی دارن، یعنی برادر همسرش، برادر اون شهید که هنوز در واقع بر دین غیر از اسلام بوده است. اینجاست که این عمو الان حق این دختر سلب نموده است، به اونها حقوقشان ادا نکرده است. اینجاست که باز هم آیاتی نازل می شود در مورد میراث و اینجاست که پیامبر علیه السلام با توجه به آیات میراث و با توجه به حقی که الله واحد عز و جل در قرآن کریم بیان فرمودند و در همان شرایط سخت پیامبر علیه السلام دستور میدهد که قسمی از این مال با توجه به مشروعیتش که الان 2 دختری بیش ندارد، این 2/3 مال بایستی به این 2 دختر پرداخت شود و 1/8 مال بایستی به این همسر پرداخت شود. اینجاست که رسول الله علیه السلام این حق میراث را برای این 2 دختر و برای این مادر توزیع و تقسیم میکنند. پس توجه بفرمایید، در اینجا پیامبر علیه السلام برخلاف قوانین ما قبل از اسلام، برخلاف قوانین و برخلاف اون آداب و رسوم حاکم بر جامعه قریش اون روز، میراث رو تقسیم میکنند و به این مادر و به این 2 دختر میراث میدهد، در صورتی که بنا به اون آداب و رسوم حاکم بر جامعه اون روزی، اون برادر که عموی این 2 دختر می باشد آمده است که کل دارایی و ترکه و مایملک برادرش برای خود گرفته و تصاحب کرده. اما در نهایت در سایه دین مبین اسلام، در سایه این حقوق ربانی، این 2 دختر و این همسر به حقوق خودشان میرسند. پس این یکی از موارد مهمی است که در سنت بیان شده است. تا در واقع این قوانین تا اونجا به طور واضح و روشن بیان شده است که حتی بیان شده است که مسلمان و کافر از یکدیگر ارث نمیبرند. یعنی چنان که در واقع یک شخص مسلمانی بمیرد، اینجا یک برادر غیر مسلمانی داشته باشد و یا یکی از نزدیکانش غیر مسلمان باشد، اون غیر مسلمان نمیتواند میراث بر باشد. از این بابت رسول الله علیه السلام در یک روایتی میفرمایند که لا یرث المؤمن الکافر ولا الکافر المؤمن. مؤمن و کافر یکی نیستند. از این بابت از یک دیگر ارث نمیبرند و روایت های زیادی که در این زمینه در سنت پاک نبوی علیه السلام بیان شده است. پس توجه بفرمایید که در قوانین ما قبل از اسلام با توجه به اون آداب و رسوم خاصی که داشتند، زن میراث بر نبود. حال این منتقدینی که امروزه، این افرادی که امروزه مغرضانه
شبهاتی وارد میکنند بر قرآن کریم، شبهاتی وارد میکنند و القا میکنند در مورد حقوق میراث زنان، کجایند؟ که اون قوانین ما قبل از اسلام و یا اون قوانینی که در مورد قشر زنان بیان شده است، چه ما قبل از اسلام و حتی بعد از اسلام در بین غیر مسلمانان، چرا در واقع این مسائل و قضایا عنوان نمی کنند؟ هدف مشخص است، هدف ضربه زدن به دین مبین اسلام. اینها میخواهند که اسلام را در واقع از ریشه بزنند. ریشه زدن اسلام با همین تیشه انتقاد و القای شبهات، چرا که اینها توانایی مقابله با قرآن و سنت و گفتگو با قرآن و سنت و توانایی گفتگو با نمایندگان قرآن و سنت که اهل علمی باشند، علمای اسلامی باشند، عاجزند و ناتوانند. از این بابت متوسل می شوند به یک سری از شبهات و در نهایت چند تا از عوام الناس رو شکار کنند. وگرنه دین مبین اسلام دینی است که تمام قوانین از جمله قانون میراث برای قشر زنان به طور واضح و روشن بیان شده است. و الله واحد عزوجل همونطوری که عنوان شد در سوره نساء از آیه 7 تا 12 در چند آیه و همچنین در آیات دیگری در قرآن کریم اختصاص نموده به ارث و میراث. یک موردی هم اشاره کنم، تمام این شبهاتی که القا می شود در جانب میراث فقط روی همین قضیه زوم می کنند و تأکید می کنند بر این که قرآن گفته که یک مرد 2 برابر زن ارث می برد. خب این چرا؟ یکی از انتقادهای مهمی که عنوان می کنند همین قضیه، در صورتی که اولا این یک جزئی از این آیه می باشد و این هم یک حقی از حقوق می باشد، نه کل حقوق. یعنی در یک موردی از موارد ارث زنان و مردان یکی از مواردش این است که الله واحد عزوجل فرموده است که یوصیکم الله فی اولادکم للذکر مثل حظ الانثیین. این قضیه در مورد عموم مردان نیستند، بلکه فقط در مورد فرزندان می باشد، فقط در مورد فرزندان لا غیر، برای اینکه فرزندان پسر 2 برابر دختر میبرد در جانب ارث. اما همین قضیه هم اگر خوب دقت کنیم، اینکه یک برادر 2 برابر خواهر خودش ارث میبرد، اگر بیاییم و این را حلاجی کنیم، مشکافی کنیم، به این نتیجه میرسیم که با توجه به همین ارثی که در اینجا عنوان شده است، ارث همین دختر هم چند برابر برادر خودش خواهد بود. و عرض میکنم برای این که در این قضیه فقط یک مورد است، به طور عموم نیست که در تمام زمینه ها قشر مردان نسبت به قشر زنان 2 برابر ارث میبرند، چنین نیست. در بعضی از تقسیمات ارث در اینجا فرزندان پسر 2 برابر فرزندان دختر میبرند. در بعضی از موارد مرد کمتر از زن ارث میبرد و این یک بحث مفصلی است که ان شاء الله تعالی نشست آینده با ذکر مثال ها در این مورد اشاراتی خواهیم داشت. اما اگر خوب دقت کنیم در مورد ذکر 2 برابر بودن فرزند پسر نسبت به خواهر خودش، این هم اگر بیاییم و
و عقل خودمان را به کار بیندازیم و این قضیه در موردش گفتگویی داشته باشیم، به این نتیجه میرسیم که بله، در اینجا الله واحد عزوجل از روی حکمت و علم غیبش همین قانون هم وضع نمودند. توجه بفرمایید، تا زمانی که یک پدر در قید حیات باشد، این پدر مسئول تربیت و سرپرستی فرزندان خودش می باشد و از جمله مسئول سرپرستی فرزندان دختر. الان توجه بفرمایید که الان پدر در قید حیات نباشد و الان این ارث با توجه به فرمایش الله واحد عزوجل و با توجه به آیات مواریث تقسیم شده است. الان پدر از این دنیا رفته است و فرزندانش و این ارث بین فرزندانش تقسیم شده است. الان با توجه به آیه میراث این فرزند پسر 2 برابر دختر خودش خواهر خودش ارث برده است. اما الان قضیه اینجاست که الان پدر در قید حیات نیست. الان سؤالی مطرح می شود به این شخص مغرض و منتقد و دشمنان اسلام و کسانی که شبه های القا می کنند، این سؤال مطرح می کنیم که خب الان در غیاب پدر مسئولیت این خواهر به عهده چه کسی است؟ مسئولیت این خواهر الان به عهده برادر می باشد. توجه فرمایید که یک برادر رشیدی باشد، الان زیر دست اون 2 دختر خردسال باشند. چه کسی بایستی رعایت اینها به عهده بگیرد، سرپرستی اونها را به عهده بگیرد؟ چه کسی مسئول اول و آخر اونها می باشد؟ همین برادر. چه کسی در واقع مسئول نفقه اون می باشد؟ همین برادر. زمانی که این دو دختر وارد مدرسه و دانشگاه و الی آخری و تحصیلات شوند، چه کسی سرپرستی اونا به عهده میگیرد؟ همین برادر. الان به سن و سال رشدی رسیدن این 2 دختر و به سن ازدواج رسیدن، چه کسی مسئول فراهم کردن جهیزه این 2 دختر می باشد؟ همین برادر. پس به این نتیجه می رسیم که این مبلغی که به این پسر رسیده است که 2 برابر خواهران خودش می باشد، کلاً برباد رفته، هزینه کرده، هزینه خواهرای خودش کرده است و اون حق و اون حقوقی که به اون 2 دختر رسیده هنوز اونها دست نزدند و پسنداز می باشد. پس اینجاست که الان برادر با توجه به این که 2 برابر خواهران خودش حقی دریافت کرده، الان حسابش 0 می باشد، اما اون 2 دختر با توجه به این که سرپرستی اونها به عهده برادرشان می باشد، هنوز اونها حقشان محفوظ و پایدار می باشد. و اینجاست که حکمت الله واحد عزوجل در مورد تقسیم در این گونه قضایا می باشد. اجازه فرمایید با توجه به اینکه وقتمان به پایان رسیده است، همین مبحث میراث در اسلام و به ویژه به عنوان یک حق از حقوق مشروعی زنان در اسلام می باشد، به نشست آینده واگذار کنیم. و آخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمین.